خاطرتون باشه که کی داره این حرفا رو میزنه. خاطرتون باشه که مولانا داره این حرفا رو میزنه. مولانا چه زمانی میزیست؟ در اوج زمان تصوف. یعنی شما هر گوشه ای رو نگاه میکردید خانقاه میدیدید. اگه دقت بکنید مولانا زمانی میزیست که حمله مغول انجام شده بود و تمام شده بود و یک لشکر شکست خورده، مردمی که سرخورده شده بودن، هر کسی به کنجی خزیده بود و گوشه عزلت گرفته بود و این از میان این گوشه های عزلت و خلوت نشینی ها خانقاه ها زده بود بیرون و کم نبودند مدعیان پیری و مرشدی دروغین. مولانا با اینکه خودش از این مرشدان جعلی و دروغین نبود به خوبی اینها رو میشناخت و در سر تا سر مثنوی تعابیری به کار برده و تعاریفی از خانقاه ها کرده که شما اصلا میترسید اینها رو بخونید. در بخش های از دفتر سوم یک مثال عجیب و غریب حتی برای شما مطرح میکنه که مجموع این خانقاه هایی که من دارم میبینم الخیات و لوات و السلام، مجموعه اینها نتیجهش خیاطی و لوات هست و السلام. لوات یعنی همجنسگرایی. با احترام به اون دسته از عزیزانی که من رو میبینن و ممکنه همجنسگرا باشن، این من دارم مطلب مولانا رو منتقل میکنم خدمتون بنا به دلایلی که عرض میکنم خدمتون. به هر حال او از مکتب اسلامی بالا اومده، داره میگه که این خانقاه ها شده محلی که فقط به خیاط نیاز داره، برای اینکه یک خیاطی باشه یک خرقه‌ای برای شما درست بکنه که شکل صوفیان بشید و بعد شروع بکنید خانقاه خودتون رو بنا بکنید، مکتب خودتون رو بنا بکنید و بعد صوفیان جوان رو بکشید داخل این خانقاه ها و بقیه‌اش هم که براتون قابل تشخیص است. علت این که این بیت رو هم براتون خوندم برای اون دسته از عزیزانی که دائما سوال میکنن از رابطه بین شمس و مولانا از من، و مولانا بارها و بارها و بارها در مثنوی این نوع گرایش رو تقبیح کرده. حالا اینکه آیا جاش رو در خانقاه نمیدونه یا اصلا با این مکتب مخالف، اینا رو بعداً بهش خواهم پرداخت. اما برای اینکه بدونید دارم عرض میکنم که بارها و بارها و بارها این رو تقبیح کرد. اصلا یک داستان در این رابطه در مثنوی داره که یک میره داخل یک خانقاهی و یک صوفی جوان رو میبینه که دور خودش دیوار چیده و رفته بالا و میگن که چرا این کارو میکنه؟ میگه من برای خودم یه حفاظی درست کردم، یه پروتکشنی درست کردم به خاطر اینکه اینا به من حمله ور میشن، من چون جوان هستم. بگذاریم از اینها. اینو عرض کردم خدمتتون که بدونید اگر در رابطه با رابطه بین شمس و مولانا از من سوال میپرسید و گمان زنی هایی رو مطرح میکنید، در نظر داشته باشید که مثنوی پس از دیدار شمس و مولانا سروده شده، یعنی شمس دیگه رفته و این اتفاقات افتاده و پس از اینه که مولانا داره در مثنوی این رفتار رو تقبیح میکنه. بگذاریم از خانقاه‌های همچین تصویری به شما ارائه میده و بسیاری از فقیهان و مرشدنماهای دوران خودش رو همون ابلیس آدم رو خطاب میکنه، ابلیس صفت خطاب میکنه و در مثنوی دائما هشدار میده که حواستون باشه گیر اینا نیفتید، تو دام اینا نیفتید. جایی میگه از هزاران تن یکی زین صوفیند، باقیان در دولت او میزیند. از 1000 تا صوفی نماهایی که من دارم اینجا میبینم یه دونشون صوفیه و بقیه دارن از قبل دولت او خودشون رو مطرح میکنن. حقیقت هم همینه. در عصر حاضر هم ببینید همین گونه است. یعنی از هزاران تن حقیقتا شاید یکی صوفی باشه و بقیه توهم عرفان زده باشن، توهم عارفانه داشته باشن. کارشون هم اینه که یک تصویر غبارآلود از دنیا ارائه میکنن، مخصوصا در این زمینه فقیهان ابلیس صفت، البته نه اونی که علم فقه داره. اینا کارشون اینه که یک تصویر غبارآلود از دنیا ارائه میدن و پیروان خودشون رو از این خطر میترسونن. لاجرم پیروان برای اینکه یک طریق و مسیر ایمن پیدا بکنن و از این خطر دور باشن محتاج این فقیه میشن و دیگه باقیش رو هم که میتونید حدس بزنید. جای دیگه خودش در رابطه با این فقیهان و صوفیان ابلیس صفتی که فقط اداش رو در میارن میگه بینوا از نان و خوان آسمان سوی اون ننداخت حق یک استخوان. اون ندا داده که خان بنهادم نایب حقم خلیفه زادم. داره میگه اصلا این سهمش از سفره معنویت یه استخونم نبوده. خدا یه استخون سمت این پرت نکرده.
اون وقت الان ادعای تقرب به درگاه الهی رو داره و برای خودش سفره پهن کرده و سر سفره‌ای که هیچی توش نیست مردم رو دعوت میکنه و به اینها غذای کاذب میده برای اینکه کسب منفعت بکنه. باری